What's up guys، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل من. امروز برگشتیم با یه ویدیو خفن، بیاحال، چندش و خنده‌دار دیگه. همه اینا رو همزمان با هم دیگه داره. و اولین کاری که قبل از شروع ویدیو میکنیم چیه؟ این کتاب لیست لعنتی رو برمی‌داریم و ریاکت به رومخی ترین صداها چک. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید، کامنت بذارید، زنگوله رو بزنید به محض شدن ویدیو به محض آپلود شدن ویدیو جدید از اون با خبر بشید. بزن بریم سراغ ویدیو امروز. Let's do this. 13 تا از رومخی ترین صداهای جهان. میتونید تمامش کنید. ما میخوایم که امروز تمامش کنیم. ببینیم تا استیج چند رشته میرسیم. آیا تو 13 رو میرسیم؟ بزن بریم. اصلا یارو اینجوری که وایساده واقعا رومخیه. و بزن بریم. صدا رو تا آخر میدیم. خوشمزه است؟ نکنه اینجوری. جدا رو مخه. جدا رو مخه بچه ها. حاجی این رو مخ نی چندش لعنتی. دارم بالا میارم دیگه. استیج دوم. در این خیلی چندشه. این یارو خیلی چندشه. نکن چه صدایه کثافت. بچه ها جدا این زجر ببره. این خیلی چندشه. این زجربه رو اذیت کننده نیست، این چندشه لعنتی. این طرف کنید با صدای زیاد گوش کردم دارم خیلی اوکی. ای من با اسلاف پس نمیشم. نه این نمیشه من اذیت کنم. این نمیتونه نکن. وای تو قیافه رو نگاه کن. لطفا به هسنفری گوش بدید چون واقعا اینجوری به درد می‌خوره. نه این رو مخ نیست. مگه این کار چندشاور دیگه میکنی. این رو مخ نیست اصلا. بعد این ویدیو دندونات حسابی سفید شد رفیق. این قراره تو مخی بره. من بگو که قرار نیست غیر قرش بکنه. آدم قراره به هم بزنه. چندش تا الان که تقریبا نصف استیج هاش رو رفتیم. از انوینگ بودنش، رومخی بودنش از 10 شما چند میدید؟ توی کامنت ها حتما بنویسید و اینکه بنویسید کدومش رومخی تر از همشونه تا آخرش، اگه تا آخرش برسیم. من از 10 تا الان خودم بهش 5 رو میدم. اونقدر تو مخی نبوده که من خود اذیت بکنه که ویدیو رو نبینم. کدوم آدم مریضی باید این کارو بکنه؟ وای این موها که آدم ریشتیش بکنه. نکن اینجوری بچه ها. اگه موی بود الان جدا سیخ میشد. این خیلی موها. من همیشه این صدا این براییم. فکر نکنید دارم ادا در میارم. هیچ کدوم ریاکشن اینجا ادا نیسته. این یارو خیلی چندشه.
آجی این صدا رو از کجا در میاری؟ نه دیدن این ویدیو برای رومخی تره زدن. یه نفس بگیریم. هولی شیت. چرا؟ ترینش بود. اوه چه نشک صافت. ای آب دهنش شد. جمعش کن. باید می نوشتش 13 تا از حال به هم زنترین چیزا لامصب. این اصیت نمید. این این نیستش. هر چیزی باید تو دهنش اینوین میشه. هر چیزی مطمئن باشید هر چیزی. خیلی یارو تونتیه. با احترام بهت خیلی تونتیه. خودت اذیت نمیشی؟ تلخه. اینو از کوزش در آورد. بچه بین گوشم داره این مرمر میشه. تموم لعنتی. این طرف هم رو مخ بود، هم خنده‌دار بود، هم حال به هم زن بود. با احترام بهش خیلی دوست دارم، ولی همه اینا که گفتم هستی همش تموم شد. دمتون گرم که تا اینجا دمتون گرم که تا اینجا همراهمون بودید. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، کامنت بذارید، سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله رو بزنید. به محض آپلود شدن ویدیو جدید براتون ارسال میشه اون نوتیفیکیشنش. و اینکه تا ویدیو بعدی فعلا چاو. هرتی که تو مخ